نفته سعی کنی واسه پشیمون از بعد برو بابا ما سبا میگم تو دعوا نمیشه همین بدون رستوران برو تو هم دعوا نمیشه حالا بازی برو پاچستان بازی برو یادانی بعد من نیومد چه این بعد دیوونه چه صافت جان دیشون جذابت سج در رفت دیشون کتفت زنی من همش چکت کتفت سج دیشو قرد توی برو من قیافت جذابت سج وقتی که خود خجالت نکشی یه دمی به طبقه کلیسو قیمت سایبان قیامه دیشو فقط دواره جوونه خواد درو کنم هزار بار تو اومدم اونو زدم شومه کن من که هزار بار نمیم بعد آقا زده باید چوی عدوی من زده باید چوی عدوی ها زده من هزار بار تو میگم دیشو چه که تو چی اومد آه بینی که تو چی اومد این پای پتیه ده چه صافت جمعی را پای پتیه لیشتون بیای بشینی پتی راست میرواز های تماشا کنم تا ده نیو بیای دعمو سای بیای دعمو با کلفت بخیال دیشو گیری ایلا چیه چه صافت سای نگاه گیری ایلا چیه سیتی مردم ایلا چیه اون زمان چه میدی دعمو نزدی چه نوسی چه صافت سای هیدا چه صافت سای به تاخشو دلم رسیم نبینم دستگیری و ایسونه پایم رفت جنده صافت سای من قیامه جنده نبینم این و ایسونی دیشو چه صافت سای چه صافت جنده من جنده من منش بده اصلا منش بده اصلا ما که چه صافت سوال قیافه دیشه نمیشه بده جن من قیافه عاشقال عوضید عاشقال سعی کل بدم خیلی خیلی دایی بله یعنی زون شوی برام عجاتی بخوا علیم بو اوه فهمت سیال بوی سلامه که زون شوی برانسی برا چه ذاتم صافت برا ذاتم ساکنی من مرد نتیجه دلی خواست راکنم زار ما رو چپه نال خیت مریضا دمو هم یا بس چنه تای دوار خط زاکنی بعد اینه بو اینه خواهم چایی راست کنم هم نکنی بعد جمعی بعده خب بعد بزرگ بزن یعنی سلام بزرگ چرا برا بخواد برا یعنی بومه به تو سلام خب حتی چه بزنده ما دخالتی وقتی افسانه زینش ما حق دار بزن درست کنم برا بعد بیا برا بس برا بعد برا تیسا خوش گاز بود برا تیسا خوش گازه بود خب حتی تلا خب غذا درست کسی افسانه خب نکنی چه صاف برا پیکار برا بالای تنی بیا برا بعدی کن برا تصمیم بردی نیشو قیافت بیا بعدی بر تا بورش بر تا بورش این بر تا بورش انو یا ایسا خم نکنی برا مرتو بیا برا مرتو نی خوابت الان اول دستت گم اینو نی خواهی بخیر قیلتی نکی یا قیلتی نکنی ما اصلا هر دو زینه ایساین حق داره همه چیز یه در واسه ستم قضیه چند و شاخش دار بگو بعد زنی ما نبود همینی خواهی چی راست کنم بخیرم گیشو
صافت الجرقة بعد ما قيافة الجيشو بعد ما سيدي كلا كولا وبيا صافت بعد الجيشو ما كمان يتشوف ما صافت الساعة سنجوي تمي جوال الجيشو ده صافت الساعة ما قيافة ما صافت الساعة جيشو چه صافت یه سواده چی با خدا یا می‌بینیم چیزی تشش فقط یه سراده یه چی بهت سر خجالت نکشی یه لباس به چی سایستی کمک جسامت الساعة ما جسامت الساعة ما جسامت الساعة ما نيشو جسامت كمكو ما جسامت ما قيافة جنن جسامت الساعة هیچ بی سج جسافت الساعة بعد خانده بعد عشان کمک کنم زمان رو تفرمیش جسافت الساعة دیشی جسافت الساعة هرنی ما زاو خشرت دیگه ما زیر دره